اگر این ویدیو رو ببینی حداقل 40 روز از هر نوع فالی بی‌نیاز میشی و این فال قرآنی زمان نداره. هر زمان که ببینی برات میتونه مفهوم داشته باشه. تضمین میدم نیمی از حرفایی که بشنوی واقعا تو رو متعجب کنه. انتهای ویدیو دعای دیوانگی معشوق با تسخیر قلب بهتون آموزش دادم و در فال بعدی دعا برای عاشق شدن طرف مقابل از راه دور رو بهتون آموزش میدم. امروز با نیت شما دوستان عزیز قرآن باز میکنم و با هم میبینیم چه پیشگویی هایی برای ما داره که بتونیم انتخاب درستری برای زندگیمون داشته باشیم. دقیقه 18 شماره واتساپ خودم رو گذاشتم فقط برای افراد عضو و فعال همیشگی کانال. به ادمین پیام بدین تا شما رو در کانال دعا و ذکرهای قرآنی عضو کنه. دوست عزیز به احترام قرآن کریم لایک کنید و ذکر یا رحمان رو برامون کامنت بذارین. بسم الله الرحمن الرحیم، با نام و یاد خدایی که هر چه داریم از اوست. اینجا اومده که عزیزانی که گره مالی دارید، عزیزانی که بستگی دارید و عزیزانی که منتظر هستید، نگران هستید، خدای نکرده بیمار هستید و میخواید ببینید که قرآن کریم چه مسائلی رو قراره به شما نشون بده، در ادامه با من همراه باشید. اینجا اومده عزیزانی که در حال پسنداز هستن، پولی رو دارید پسنداز میکنید و ذره ذره دارید کنار میذارید و میخواین قدم بزرگی رو بردارین یا میخواین سرمایه گذاری انجام بدین و یه کاری رو راه اندازی بکنین، یه چیزی رو بخرین، بسیار براتون عالی اومده. داره تاکید میکنه روی پسنداز کردن. میگه حتما یک پسندازی باید کنار بذاری. بدون پسنداز نمیشه. پسندازت رو کنار بذار که قرار خرید بزرگی رو انجام بدی یا قراره که از لحاظ مالی به درجه‌ای برسی که بتونی پیشرفت بزرگی داشته باشی. عزیزانی که مجرد هستید، سینگل هستید، دارم براتون ازدواج میبینم. یک ازدواج بسیار خوب، ولی چه ازدواجی؟ با شخصی که راهش دوره و یا ازدواج راه دور هستش و مهاجرت میکنی. چرا دارم اینو میگم؟ چون اینجا میگه انگار از خونه و آشیانت دور میشی. دوستان عزیزی که نامزد هستید و مشکلاتی بین شما و نامزدتون به وجود اومده، میگه مشکلات شما حل میشه. طی 40 روز آینده تمام مشکلاتتون حل میشه. برای دوستان نازنینم که بالای 40 سال سن دارن و مجرد هستن، ازدواج بسیار خوب و عالی رو دارم براتون میبینم. به امید خدا بدون پشیمونی و بدون پریشونی براتون اتفاق میفته. این سرکتاب، این استخاره رو بیا لایک کن و ذکر یا رحمان یا رحیم رو برام کامنت بذار. هر زمانی که بنده این ذکر رو تکرار میکنم آرامشی در روح و روان من جاری میشه. این ذکر رو برام کامنت بکن و در کنارش اسم خودت و یا شخصی از نزدیکانت که غم بزرگی داره رو برام بنویس. الهی آمین به حق همین قرآن که هر آن چیزی که از خداوند میخوای برات اتفاق بیفته. اگه شخصی رو دارید که مشکل بزرگی براش به وجود اومده و این مشکل رو خودش با دستهای خودش به وجود آورده و خودش برای خودش یه گره کوری در زندگی زده، میگه باعث و بانیش خودش بوده. رها شدن رو دارم برای شخصی میبینم از نزدیکانتون که به شدت گرفتاره، به شدت غمگینه یا به شدت مشکلی براش به وجود اومد و حل شدن مشکلش خیلی سخته. دوستانی که دارید درس میخونید، دوستانی که دارید آموزش میبینید و دوستانی که منتظر طلوعی جدید در زندگیتون هستید و دارید تلاش میکنید، اینجا میگه خدایا من دارم با دل صاف تلاش میکنم و منتظرم که تو پروردگار عظیم من خودت بیای به من پاداش بدی. میگه اگر تحصیل، اگر آموزش، حتی اگر یادگیری زبان جدید یا حرفه جدید داری انجام میدی، برات موفقیت عالی افتاده. از این زمانی که داری این انرژی خوانی رو نگاه میکنی تا ماه رمضان، معجزه بزرگی برای دوستانی که منتظر ترفیع هستید و منتظر اضافه حقوق هستید و منتظر جایگاه بالا و عالی هستید براتون میبینم که اتفاق میفته.
اینجا میگه که خودت باید تغییری رو در زندگی بیای و انجام بدی و خودت باید یک تغییر رو در زندگی ایجاد بکنی. این تغییر روی روابط احساسیه. انگار توی روابط احساسی خودت داری مته به خشخاش میذاری و خودت رو داری اذیت میکنی. خودت خیلی بالا و پایین داری، خیلی دمدمی مزاج هستی. میگه فعلا یک مقدار آروم باش، این رابطه رو اینقدر دچار تزلزل نکن. این رابطه عشق میخواد. این رابطه مثل نور آفتاب عشقی میخواد که بتابه و پرورش پیدا کنه. اگر سر دوراهی عاطفی قرار گرفتی و نمیدونی که توی یک رابطه بمونی یا نمونی، میگه صبور باش. حداقل تا 1.5 ماه دیگه صبوری کن. به این خاطر که احتمال اینکه اتفاقی رخ بده و این رابطه تغییر مثبت و تغییر و تحول مثبتی بخواد داشته باشه توش بسیار زیاده. عزیزای دلم، اگر منو سابسکرایب نداری حتما سابسکرایب کن، چون برای افراد عضو کانال دعاها و ذکرهای مخصوص در کانال میذارم. اینجا میگه بلایی یکی از اقوام و خویشاوندانت سرت میاره و اون شخص نزدیکته. بلایی سرت آورده و مشکلی رو برات به وجود آورده و خدا این بلایی که به واسطه نزدیکان برات به وجود اومده رو از زندگی برمیداره. اصلا نگران نباش. این بلایی که سرت اومده توسط یک زن زشتکاره، یک زنی که در نزدیکی شماست و باعث ناراحتی شما شده، باعث عذاب شما شده. نگرانی داری بابت این خانم که خداوند کمکتون میکنه. یک دینی رو یک خواهر و برادر گردن هم دارن. دینی که باید ادا بشه بین خواهر و برادری، قهری، کینه‌ای، دشمنی به وجود اومده و این دین باید ادا بشه. میتونه همین آشتی کردن باشه، میتونه کینه ها رو برداشتن هم باشه. عزیزان دلم، اول هفته همیشه بیاین و چوب دارچین رو تو خونتون تو محیط کارتون دود کنید. به این خاطر که بسیار عالیه و برای آرامش و دفع طلسم و جادو خیلی خوبه. موضوع دیگه‌ای که باید خدمت شما عرض بکنم، یک قانون، یک حکمی به صلاح شما خواهد بود. اگر داری با شخص فاسدی مبارزه میکنی، میگه سعادت برای شما خواهد بود. شخصی هست که در کمین نشسته و میخواد گمراهت بکنه. داره میترسوندت و میخواد گمراهت بکنه. از مشخصاتش آقایی هست که قد بلندی داره و داره میگه که روی صورتش نشانه‌ای داره و زمانی که به چهرش نگاه میکنی زلالت رو میبینی. اگر تو اسمش شین یا عین وجود داره، میگه یک مسئولیتی به شما داده میشه. باید از پسش بر بیایی. میگه یک عده انگار با شما خصومت دارن و با شما خیلی خیلی بیخودی دارن خصومت میکنن و دارن باهاتون دشمنی میکنن. در یک جا باید داوری بکنی. میگه حواست به داوری کردنت باشه، یک موقع اشتباه داوری نکنی. دوستان عزیزی که منتظر هستید که آقایی روی یک مسئله‌ای که بهتون کمک بکنه به شما کمک بکنه، توکل بزرگی رو کردی به خداوند. اینجا اومده که یک خبری به شما ابلاغ میشه که خیلی خیلی خوشحال میشید طی 3 روز آینده و دارم میبینم که از شهر دیگه براتون خبر میاد یا براتون مهمون میاد. مبتلا شدن به یک بیماری تا 3-4 روز آینده مثل سرماخوردگی، یه بیماری ساده، در واقع یه نقاهت کوتاه مدت رو دارم براتون میبینم. درهای برکت آسمان و زمین به روی شما گشوده میشه. نگران نباشید. برای عزیزانی که تو حروف اسمتون یا ب داره، ر یا الف یا سین یا میم دارم میبینم که یک شخصی رو داری سرزنش میکنی. تو حروف اسمش یا الف داره یا ب. اگر برای خوابیدن سختی داری، منظور اینه که کابوس میبینی یا ترس داری، خداوند روی اون موضوعی که بابتش ترس داری و بابتش بیخوابی داری و در عذاب هستی بهت کمک میکنه. اینجا اومده مکر یک آقایی که پوست سبزه ای داره و قد خیلی خیلی بلندی داره و باهات دشمنه برای شما رو میشه. نصیحت خانومی که اول حروف اسمش سین هست رو جدی بگیر. خانومی که بالای 57 سال سن داره میگه که قلبت آروم میگیره. انگار که یک مهر تأییدی روی قلبت بخوام بزنن و قلبت در واقع آروم میگیره.
اگر که با شخصی عهدی بستی، همون شخص روی عهد و پیمانش استواره. یعنی عهد و پیمانی بسته میشه که با خوشحالی برای شما خواهد بود. بازگشت یه میمنام رو داره نوید میده و بازگشت یک میمنامی به سمت شما میبینم. اگر مخالف و سرکشی داری و کسی هست که مخالف و سرکشی میکنه و شما رو اذیت میکنه، میگه کیفر کارش رو میبینه و عاقبت کارش خیلی براش نزدیکه. اصلا میگه عاقبتش فرا رسیده و عاقبت اون روزگاری که بهت ظلم کرده فرا رسیده. موضوع دیگه که باید خدمت شما عرض کنم، آیه 43 تا 51 داره در رابطه با معجزه بسیار آشکار و حجتی محکم و استوار صحبت میکنه. دوستانی که تو حروف اسمتون یا الف دارید یا لام دارید یا سه صابون دارید، برای شما ثروت بسیار بزرگی دارم میبینم که به دست شما میرسه. و اگر شخصی رو دارید که بیماره، اگر شخصی رو دارید که واقعا نیاز به معجزه داره، براش بهبودی شفا اتفاق میفته. اینجا میگه انگار که یه عده دارن شما رو دست میندازن یا شما رو جدی نمیگیرن. به زودی متوجه خواهند شد که شما چه گوهر ارزشمندی هستید. اینجا دارم براتون سحر و جادویی رو میبینم. آیه 56 تا 61 داره نشون میده که مستقیما صحبت میکنه روی سحری که برای شما زده شده و مشکلاتی به واسطه این جادو در زندگیتون به وجود اومده. میگه توسط جادوگر و یا دعانویس نوپایی بوده، یعنی اونقدر که باید مهارتی نداشته ولی انگار که شما رو گرفته و زندگی شما رو درگیر خودش کرده. اینجا اومده یک تاریکی عظیمی در وجود شما به وجود آورده. پاکسازی 100% باید انجام بدید. اگر خواستید برای پاکسازی واتساپ بهم پیام بدید. اگر در چنین شرایطی قرار داری، میگه باید باطلش کنی. باید اعمال ساحران رو باطل بکنی. از آیه 71 تا 80 داره میگه اگر که باطل بکنی شما بهشون غلبه خواهی کرد و به خودشون برمیگرده. سجده کردن در مقابل قدرت خداوند رو از یاد نبر. یعنی عزیزم اگر در شرایطی قرار داری که غم زیاده و قدرت زیاده، خود آیه ها میان صحبت میکنن، میگن که سجده کردن در هر شرایطی که هستی برات عالیه. سجده بکن و زمانی که سجده میکنی با خلوص قلبت سجده بکن، نه الکی. سجده کن و تصور کن که خالق جهان هستی در روبروی تو ایستاده و تو جلوی یک قدرت برتر داری سجده میکنی. چه حسی داری؟ اون زمان تمام احساساتت باید واقعی باشه. سجده بکنید و درخواستتون رو از جهان هستی و از خداوند بخواید. بریم سراغ صفحه بعد قرآن و ببینیم چه چیزی رو قراره به ما نشون بده. اینجا میگه غفلت میکنی از خانومی که اول حروف اسمیش ر وجود داره یا ز وجود داره و بعد بسیار پشیمون میشی. عمارت بزرگ، کاخ بزرگ رو دارم براتون میبینم. اگر که نیت داری که خونت رو عوض بکنی یا خرید بزرگی داشته باشی، اینجا داره پاسخ بله رو به من نشون میده و میگه تمام این شرایط برای شما رو به راه خواهد شد و شرایط رسیدن به خواسته برای شما فراهم خواهد شد. اینجا اومده که شخصی در زندگی شما حضور داره که انسان خسیسیه و پول دوسته و همین امر باعث بروز مشکلاتی برای شما میشه. از ولخرجی‌های زیاد سعی کنید که دوری کنید، چون ممکنه پولی رو از دست بدید و یا در یک دوره مشکلات مالی قرار بگیرید. اومده که اسفند ماه و فروردین ماه برای شما ماه خوبیه. گاهی اوقات دچار سردرد میشه و یا زمان خوابتون به هم میریزه و مشکلات کاری و مالیتون و فکریتون رو مشغول کرده. ولی به هر حال زندگیتون رو به پیشرفته و تو روابط احساسیتون طرف بهتون فکر میکنه، ولی فعلا دوری و فاصله بینتون دیده میشه که موقته و تا 2 وعده دیگه رفت میشه. دارم میبینم که از نظر روحی و یا جسمی کسالت براتون دیده میشه و مشکلات زیادی رو براتون میبینم و انگار منتظر خبر یا پولی هستید که بهتون میرسه و گاهی اوقات حسرت روزهای گذشته رو میخورید یا خاطرات خوبی که داشتید تو ذهنتون مرور میشه و حسرت اون روزها رو میخورید.
اینجا اومده خبری بهتون میرسه که ممکنه ناراحتتون بکنه و توی روابط احساسیتون دوست داشتنی که کمرنگ شده و شک و تردید و فاصله و دلتنگی بینتونه که جاشو به شادی میده و تا 2 وعده زمانی دیگه خبر مهم و شگفت‌انگیزی دریافت میکنید که باعث خوشحالی شما و اطرافیانتون میشه. یک موفقیت بزرگ دارید که ممکنه کاری، مالی و احساسی باشه. هر چی که هست براتون عالیه. و توی روابط احساسیتون دارم میبینم که خیلی نگرانی و یه مدت بینتون تنهایی دیده میشه و دوری، اما همدیگر رو دوست دارید و به زودی دیدار دارید. اینجا دارم میبینم که مشغولیت های فکریتون زیاد شده و نیاز به آرامش دارید. اول به فکر خودتون و سلامتی روحتون باشید تا فکرتون درست کار کنه و بفهمید چه کارهایی رو باید انجام بدید. اگر شاغل هستید توی محیط کاریتون تو چشم هستید و یه رقیب سرسخت دارید و حسود اطرافتون هست که تو فکر مشکل درست کردن برای شماست اما موفق نمیشه، ولی فقط گاهی اوقات باعث آزار و اذیتتون میشه. کسانی که تو رابطه احساسیتون مشکلی دارید، شخصی واسطه آشتی میشه و دوباره آرامش به رابطتون برمیگرده. سعی کنید که از مشاجره کردن دوری کنید که به نفعتون نیست. خبر خوبی در مسیر مالی از آقایی دریافت میکنید و از لحاظ روحی غمگین و ناراحت دارم میبینمتون. شاید به خاطر مشکلاتی که این روزا دارید و باهاش دارید دست و پنجه نرم میکنید و یا در مورد رابطه احساسیتون هست. به هر حال پولی به دستتون میرسه که میتونه حق و زحمه کاری یا پولی که طلب داشتید باشه. اینجا اومده که چه از لحاظ فکری، چه کاری یا عاطفی اگه قصد دارید کاری رو انجام بدید براتون خوبه. برای مجردینی که در شرف ازدواج هستین، جشن نامزدی و ازدواج دیده میشه و براتون سفر در پیشه که فعلا در حد حرف و پیشنهاده و خیلی وقت دلتون یه خبر خوب و یا جشنی میخواد یا چیزی که در کل به خودتون مربوط بشه. اواسط فروردین ماه این خوشحالی رو خواهید داشت و توی روابط احساسیتون دارم میبینم که خیلی حسود زیاد دارید و شخص احساسیتون ناراحته ولی دوستتون داره و بهتون فکر میکنه و بهتون وفا داره و تو فکر بهتر کردن رابطه، قوی کردن این رابطه و پایبند کردن قول و قرارهاشه. کلام خدا داره میگه که خیلی زود به مراد و نیتی که دارید میرسید. انگار از دست کسی ناراحت یا دلخورید که به زودی رفع میشه. توی خانواده‌تون شخصی هست که انگار یه جورایی ازتون ناراحته. سعی کنید دلشو به دست بیارید. برای آقایون جنگ و بحث و دعوا دیده میشه و برای خانم‌ها بحث و مشاجره با یک آقا دیده میشه که میتونه همسر، برادر یا شریک احساسیتون هم باشه. انگار شخصی رو دوست دارید که مدتی این عشق از بین رفته یا کمرنگ شده که شما رو دچار نگرانی کرده و در محیط کاریتون مراقب همکار و یا شریکتون باشید تا از شما سوء استفاده صورت نگیره. دارم میبینم که گاهی وقتها نیاز از حس ششمی که دارید کمک بگیرید یا اطلاعاتتون رو بالا ببرید و با چشم باز و دیدی روشن به زاویه‌های زندگی و مشکلاتتون نگاه کنید. مطمئن باشید میتونید از پس مشکلاتتون بر بیایید. پس خودتون رو دست کم نگیرید. اگه قصد دارید کاری رو انجام بدید یا در فکر کاری هستید فعلا به نفعتون نیست و زمانش نامناسبه، پس صبر کنید. اینجا اومده یک شخصی رقیبتون محسوب میشه و بهتون حسادت میکنه. شخصی که تو حروف اسم یا فامیلش ت داره. برای خانم‌ها توصیه میشه مراقب بهداشت و سلامت زنانگیشون باشن. روز چهارشنبه برای شما اومده که روز خیلی خوشیومیه. تو روابط احساسیتون دارم میبینم که شریک عاطفیتون فعلا بهتون پشت کرده یا ناراحت ازتون و فکرش درگیره و بینتون کمی فاصله هست که کوتاه مدته و رابطتون بهتر میشه. اینجا دارم میبینم که یه شخصی داره زیراب شما رو میزنه و قصد به هم زدن رابطتون رو داره، ولی شما بهش فکر میکنی و دوست داشتنتون دو طرف است و سردی تو رابطتون به خاطر بحث و سوء تفاهم‌هایی که داشتید که پیش اومده رفع میشه.
دارم میبینم که به کسی که دوستش دارید پایبند و وفادارید، ولی گاهی بین شما بحث‌های بی‌موردی پیش میاد که باعث دوری و تفرقه میشه. خودتون کمی نگرانید. روزها و فرصت‌های خوبی در انتظارتونه که بهتره از نو شروع کنید و ناامید نشید. موفقیت‌های عالی در هر زمینه‌ای در انتظارتونه و توی محیط کسب و کار یا شغلتون مراقب شخصی که میخواد زیرا به شما رو بزنه باشید. این شخص در محیط کاری خیلی بهتون نزدیکه. یک خبر خوب، یک پیشنهاد دوستی یا خبر تولدی دریافت میکنید که خوشحالتون میکنه. اگر بیکار هستید و به دنبال کار هستید یا در جایی که کار میکنید میدونید که موقته استخدام شدن براتون دیده میشه. درگیری‌های کاری و فکریتون باعث شده کمتر حواستون به اطرافیان و آدم‌های دور و برتون باشه. توی محیط کار و زندگی شخصی در پی مشکل درست کردن و مشاجره درست کردن با شماست. حواستون رو جمع کنید و زود عصبی نشید و یا از کوره در نرید، چون طرفتون همینو میخواد. پس نذارید به خواستش برسه. چون روابط احساسیتون شخص احساسی بهتون فکر میکنه ولی در حال حاضر رابطتون محدوده. بهتر فرصت‌هایی که براتون پیش میاد رو بهتر قدر بدونید و زمان رو دریابید. اشخاص یا شخصی ممکنه براتون فتنه یا دامی درست کنن که بهتره حواستون رو جمع کنید. ازتون میخوام که سفره دلتون رو هر جا و برای هر کسی که باهاتون ابراز دوستی میکنه باز نکنید. مسافرتی در پیش دارید که بهتره توی این راه مراقب خطرهای اطرافتون باشید و احتیاط کنید. شما حس ششم قوی دارید و به زودی از شریک احساسیتون یک خبر خوشی دریافت میکنید. یک جشن و دوره همی براتون میبینم تا 4 وعده زمانی دیگه. اگر رابطه کات شده‌ای دارید یا کات کردید یا از کسی که دوستش دارید بیخبرید یا دوست دارید دوباره به سمتتون برگرده، مطمئن باشید ماه آینده زمانیه که بهتون برمیگرده. اینجا اومده که خودتون احساس تنهایی میکنید. با مشکلات زیادی روبرو میشید. سعی کنید که فرار نکنید. اینجوری خیلی اذیت میشید. پس قوی و محکم و با اراده جلو برید. نظر و نیازتون برآورده میشه تا چند هفته آینده و یک سفر عالی براتون میبینم. دوستان و همراهان همیشگی بسیار خرسند و خوشحالم که امروز هم با من همراه بودین. بریم سراغ آموزش دعای امروزمون. تا فال بعدی تک تک شما خوبان رو به خالق محبوبم میسپارم. خداوند یار و نگهدارتون باشه.